تا به حال شال و کلاه قلاب بافی بافتین که سایزش دقیق اندازه نباشه؟ توی این ویدیو نه تنها طرز بافت این مدل کلاه و شال رو آموزش میبینید، بلکه راز مهم سایز بندی رو هم بهتون یاد میدم. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید که تمام نکات رو یاد بگیرید. حتما یک بار فیلم رو نگاه کنید، سایز بندی رو بنویسید و بعد شروع به بافت کنید تا بهترین نتیجه رو از بافتتون داشته باشید. کانوایی که برای بافت این کلاه من دارم استفاده میکنم آلیز لانا گلد هست که 100 گرم و 240 متره. 49% هم پشم داخل نخ استفاده شده که کاملا گرم و زمستونی هست. قلاب هم باید متناسب با دست خودتون و اون چیزی که روی کاغذ کانوامون نوشته شده. ببینید اینجا نوشته 100 گرم 240 متر. قلابی هم که برای بافت این کلاه این نخ مناسب هستش، قلاب رو نوشته از 3 تا 4.5. من چون دستم تقریبا شل هست از 3.5 دارم استفاده میکنم. اگر شما خیلی شل میبافین باید از 3 استفاده کنین، اگر خیلی سفت میبافین از 4.5. دیگه متوسط 3.5 تا 4 مناسب هستش. تقسیم بندی کار رو من بهتون بگم. شما اصلا هیچ فرق نمیکنه که بخواید از چه نخی استفاده کنید. شاید نخی که شما تعیین میکنید از نخ من نازکتر باشه. اگر نخ نازکتر باشه متراژش قطعا بالاتر هست. من دقیق به سانت بهتون آموزش میدم که برای هر سایزی از نوزاد گرفته تا یک انسان بزرگسال بتونین به راحتی این کلاه رو ببافین. ببینید شما برای اندازه‌گیری باید از قسمت فرق سر تا بالای ابرو رو به سانت اندازه بزنید. خب الان برای یک فرد بزرگسال این اندازه میشه 21 سانت. شما قشنگ از قسمت پس سر از فرق متر رو میذارین، یا اگر بخوایم برای مشتری ببافیم بهش بگین که این کار رو انجام بده، و دقیق تا قسمت بالای ابرو برای یک فرد بزرگسالی میشه 21 سانت. ما باید به اندازه 21 سانت زنجیره بزنیم. من زنجیره رو میزنم. حالا چون این بافت تقسیم بندی داره، تقسیم بندی رو بعد از زدن زنجیره بهتون میگم. خب ببینید من زنجیره هام رو زدم. حالا با توجه به نخ خودم، دستبافت خودم و قلابی که دارم استفاده میکنم، تعداد زنجیره های من رسیده به 46 تا زنجیره. اینجا گفتیم کار ما تقسیم بندی داره. من تقسیم بندی رو روی این کلاهی که نصف بافتم بهتون بگم که شما هم بتونید به راحتی تقسیم بندی کار رو انجام بدید. ببینید ما تقسیم بندی رو باید به این صورت انجام بدیم. این قسمت کشواف کار هست. من 12 تا بافتم، 6 تا پایه متوسط زدم، 6 تا پایه بست، پایه متوسط، پایه بست، پایه متوسط. قسمت بالا کلا پایه بست هست که ثابته توی همه رچها، که باعث میشه قسمت بالای کار جمع بشه و فرم کلاه رو به خودش بگیره. رج بعد پایه ها جابجا میشن، یعنی روی پایه متوسط رو پایه بست میزنیم، روی پایه بست رو پایه متوسط میزنیم. اینا رو در طول آموزش کامل اگر نگاه کنید متوجه میشین و به راحتی میتونین ببافین، چون یه بافت فوق العاده راحت و ساده ای هستش. ولی تقسیم بندی کار اینجا مهمه. ببینید من دارم روی کار خودم میگم. گفتم من 46 تا زنجیره از بافت خودم که قرار بود 21 سانت بشه به دست آوردم. خب حالا میام اینو من تقسیم میکنم. این 46 تا من الان 2 تا پایه کم دارم، چون باید پایه های من این قسمت های بافت من مضربی از 6 باشه، چون قسمت های بافت 6 تا هست، 6 تا پایه متوسط، 6 تا پایه بست. حالا میام چی کار میکنم؟ از این قسمت بالای کار حساب میکنم. 6 تا پایه متوسط، پایه بست که قسمت کشواف بالای کار ما هست. اینجا میشه 6 12 18 24 30 36. خب 36 تا رو من در نظر میگیرم برای مدل. مابقی پایه ها میشه کشواف لبه کارمون. خب حالا من گفتم 46 تا پایه دارم. خب 46 تا پایه رو من نمیتونم این بالا تقسیم بندیش رو انجام بدم. 2 تا پایه میام به زنجیره هام اضافه میکنم. این زنجیره های من 21 سانت شد که شد 46 تا زنجیره. چون میخوام تقسیم بندیم درست در بیاد 2 تا زنجیره اضافه میکنم. شما اگر قسمت بالای کار مضربی از 6 رو داشتین تقسیم بندی کنید، روی زنجیره ها رو بشمارید تقسیم بندی کنید. اگر مضربی از 6 رو داشتین که کارتون درسته. اگر نداشتین باید پایه کم یا زیاد کنید که این قسمت بالای کار رو بتونین در بیارید. این قسمت پایین حالا هر تعداد پایه‌ای که داشتین اصلا مهم نیست که چند تا باشه، زوج باشه یا فرد، اصلا اینا هیچ تاثیر نداره.
خب من تقسیم بندی کار رو گفتم انجام دادم. اینجا میشه 12 تا پایه کوتاه. من الان اون دو تا زنجیره‌ای که کم داشتم رو اینجا زدم. یعنی الان مجموع زنجیره‌های من رسیده به 48 پایه. یک زنجیره اضافه تر میزنم. خب اینجا میام این پایه هام رو تقسیم بندی میکنم. به چه صورتی؟ گفتم من از کشواف پایین کار شروع میکنم. شما تقسیم بندی رو روی یک برگه بنویسین. این قسمت بالا رو هر تعداد پایه‌ای که مون میشه برای این قسمت پایین. برای بافت من میشه 12 تا پایه کوتاه برای کشواف کار. خب ما 12 تا پایه رو به صورت کشواف، یعنی همون پایه کوتاه معمولی میبافیم. خب ببینید من 12 تا پایه کوتاه روی 12 تا زنجیره اول زدم. حالا میخوام مدل رو شروع کنم. 6 تا پایه متوسط میزنم. برای بافت پایه متوسط نخ رو دور قلاب میندازیم، میایم داخل این پایه‌ای که میخوایم بافت بزنیم، قلاب رو وارد بافت میکنیم، نخ رو از داخل این نخ عبور میدیم. اینجا ما 3 رشته نخ روی قلاب داریم که همزمان با نخ اصلی یکی میشن. ببینید به این صورت. بعد از اینکه اولین پایه متوسط رو زدین، روی این 12 تا پایه‌ای که داشتیم پایه کوتاه، روی پایه 12 یک نشانگر قرار بدین. اینجوری دیگه گم نمی‌کنید که اون 12 تا پایه یا همون کشواف لبه کار از کجا شروع میشه. خب ما یه دونه پایه متوسط زدیم روی زنجیره بعدی. دقت کنید حتما روی زنجیره بعدی باشه. الان اینجا رو ما بافت زدیم، مربوط به این پایه است. میام یه خونه جلوتر دوباره بافت پایه متوسط رو تکرار میکنم تا 6 تا پایه. این 2 3 4 5 و این هم 6. میبینید بافت به این صورت میشه. 6 تا پایه بعدی پایه بست هست. ما داخل این پایه بافت زدیم، مربوط به اینجا. میایم یه خونه جلوتر پایه بست میزنیم. برای بافت پایه بست قلاب رو وارد این رشته نخ میکنیم، نخ میکشیم، از زیر این رد میکنیم. حالا اینجا ما 2 رشته نخ داریم. نخ اول از داخل نخ دوم رد میشه. دوباره میریم روی پایه بعدی، پایه بست. 1 2 3 4 5 6. خب 6 تا پایه بست رو زدیم. دوباره 6 تا پایه متوسط مثل این قسمت. بچه‌ها اگه نختون ضخیم باشه کارتون قطعا قشنگ‌تر میشه، ولی اگر نخی تهیه کردین که نازک هست بهتره که این قسمت‌های بافت که نکنید به این صورت برجستگی داره و روی کلاه کاملا مشخصه، بهتره که به جای 6 تا 8 تا در نظر بگیرید. اگر بخواید این کار رو انجام بدین تقسیم بندی ابتدایی کار رو باید روی برگه در بیارین و بنویسید، بعد زنجیره هاتون رو بزنید. خب میشه 6 تا پایه متوسط، 6 تا بست، 6 تا پایه متوسط، 6 تا پایه بست. 6 تا زنجیره آخر ما که اینجا هست، کشواف بالای کار هست که ثابت توی تمام رج‌ها، پایه بست هست. پس این قسمت یعنی رج اول رو ما به این ترتیب میبافیم. خب ببینید من تا انتهای رج بافتم، گفتم آخرین طرحی که ما داریم و ثابته پایه متوسط، پایه بست هست. خب به انتهای رج رسیدیم. بافت ما به صورت رفت و برگشت است. ما الان رج رفت رو بافتیم، میخوایم رج برگشت رو شروع کنیم. یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، میایم این بافتی که از اینجا داریم رو همینا رو دوباره میبافیم، با این تفاوت که به صورت شیاری میبافیم. یعنی به جای اینکه قلاب رو زیر این دو رشته نخ ببریم، فقط این رشته نخی که به سمت بیرون کار هست این رو میبافیم. گفتم پایه های ما همون پایه‌ای هستش که رج قبل بافتیم. خب این 6 تا پایه متوسط که توی همه رج‌ها ثابته. دوباره از این طرف کار به صورت شیاری، یعنی این رشته نخ رو میگیریم و به صورت پایه بست میزنیم. چون تمام گل‌های من 6 تایی هست، پس باید اون 6 تا رو داشته باشم. الان 2 تا پایه بست من زدم. 2 3 4 5 و 6.
اینجا بافت ما پایه متوسط هست. خب بافت برجسته تر، بلندتر، ارتفاع پایه ها دیگه مشخصه. پایه بست کوتاه‌تر میشه، پایه متوسط بلندتر میشه. دوباره میام روی این پایه ها رو پایه متوسط میزنم و به صورت شیاری. دیگه این رج و تمام رج هایی که ما میخوایم ببافیم به صورت شیاریه. اینو دقت کنید. یعنی این یه رشته نخ رو میگیریم و به صورت پایه شیاری میبافیم. بافت ما به صورت رفت و برگشت هست. برای برگشت کار ما دقیق تکرار پایه رفت رو روی همون پایه ها میزنیم. 3 4 5 و این هم ششمی. حالا بافت پایه متوسطه. 6 تا پایه متوسط، 6 تا پایه بست، معذرت میخوام، 6 تا پایه بست، دوباره 6 تا متوسط، 6 تا پایه بست، 6 تا متوسط، بعد میرسیم به این 12 تا پایه کوتاه که ثابت هست. تا اینجا رو من میبافم، اینجا رو باز براتون توضیح میدم. ببینید من الان رسیدم به اینجا، نشانگرم قرار دادم که مربوط به این 12 تا پایه کوتاه هست. خب نشانگر از داخل بافت خارج میکنم و این 12 تا پایه کوتاه رو دوباره به صورت شیاری و با همون بافت پایه کوتاه تکرار میکنم. بچه‌ها این بافت شیاری خیلی مهمه، اینو دقت کنید. 1 2 تا انتهای رج. ببینید من آخرین پایه رو که میخوام ببافم، چون دوست ندارم که لبه کلاه هم به قول معروف لول بشه و به سمت بالا برگرده، آخرین پایه رو شیاری نمیبافم. آخرین پایه رو کامل میبافم، یعنی قلابم رو زیر این دوتا رشته نخ میبرم و میبافم. فقط هم توی رج برگشت این کار و آخرین پایه از بافت پایه کوتاه رو به این صورت میبافم. میبینید این باعث میشه که قسمت لبه کلاه ما بر نگرده. خب میریم برای رج بعد. قبل از اینکه رج بعد رو براتون توضیح بدم، ممنون میشم که این پست رو برای من لایک کنید. برای رج بعد یک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم روی 12 تا پایه کوتاه، دوباره 12 تا پایه کوتاه به صورت شیاری میبافم. اینجا اولین پایه‌ام رو هم به صورت شیاری میبافم. رج رفت به صورت شیاری، رج برگشت آخرین پایه کوتاه به صورت شیاری دیگه نمیبافم، کامل میبافم که لبه کلاه بر نگرده. خب ما 12 تا پایه رو به صورت شیاری میبافیم. ببینید برای من 12 تا شده، گفتم برای شما شاید بیشتر یا کمتر هم بشه. مهم تقسیم بندی این قسمت مدل هست. اینجا رو تقسیم بندیش رو درست در بیارین. حالا این پایین هر تعداد زنجیره‌ای که داشتین و میبافین دیگه مهم نیست چند تا باشه. من 12 تا پایه کوتاه به صورت شیاری بافتم. الان اینجا نگاه کنید، ما رج قبل پایه متوسط زدیم، بافت ما برجسته هست. اینجا توی این رج ما پایه‌هامون رو جابجا می‌کنیم. یعنی این پایه، این 6 تا پایه بست پایه بست زده میشن، این 6 تا پایه بست پایه متوسط زده میشن. پایه‌های ما داریم جابجاشون می‌کنیم. خب برای پایه بست دقت کنید، بافت شیاری گفتم دیگه، تمام رج‌ها دیگه به صورت شیاری. یه رشته نخ رو می‌گیریم، قلاب رو نخ رو جلوی قلاب گیر میدیم و از داخل این ردش می‌کنیم تا 6 مرحله. 1 2 3 4 5 و 6. الان رسیدیم به این 6 تا پایه بست از رج قبل. میام روی اینا رو پایه متوسط میزنیم، یک پشت قلاب میدیم، این رشته نخ رو میگیریم و به صورت بافت پایه متوسط این 6 تا رو میبافیم. دوستانی که مبتدی هستین، این 12 تا پایه کوتاهی که از اینجا بافتین، زمانی که اینجا پایه بست رو میخواین شروع کنین، حواستون باشه یه پایه بست بزنین، بعد برگردین به یک پایه قبل تر، یعنی پایه 12 حتما نشانگر رو قرار بدین. خب ما این رج پایه ها رو جابجا میکنیم، میبافیم. روی پایه بست پایه متوسط میبافیم، روی پایه متوسط پایه بست میزنیم تا این قسمت بالا. اینجا دیگه ثابته. اینجا رو چند بار دارم تکرار میکنم. این 6 تا پایه که برای بالای کار هست و این 12 تا پایه که برای روی کشواف کار هست، روی پیشانی قرار میگیره، اینا ثابت هست، هیچ تغییری نمیکنه، نه بافتشون نه تعدادشون. الان ببینید من رسیدم به این 6 تا پایه متوسط آخری کار که گفتم ثابته. اینجا هم که گفتم ما روی پای متوسط ها پای بست میزنیم، یعنی توی بعضی از رج ها ما قسمت آخر کار 12 تا پایه بست داریم. خب من 6 تا پایه بست رو زدم، روی مابقی پایه هام دوباره پایه بستم رو میزنم.
1 2 3 4 5. ببینید پایه بسته آخر این زیر هست، این رو حتما ببافین. این هم پایه ششم. یک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم روی 6 تا که ثابته دیگه، 6 تا پایه بست. این 6 تا هم پایه بست بوده از وجه قبل، دوباره پایه بست. اینجا پایه متوسط، روش دوباره پایه متوسط. یعنی ما روی پایه های رفت که داریم میبافیم، وقتی تموم شد رج برگشت رو دوباره همون پایه ها رو میبافیم. تا اینجا میبافین. اینجا که دیگه 12 تا پایه برای من گفتم 12 تاست. اینجا رو پایه کوتاه میبافین تا انتهای رج. بافت کلاه ما به همین صورته. شما تا این قسمت که بافتین دوباره یک زنجیره میزنین، کار رو برمیگردونین. اینجا هر تعداد پایه‌ای که دارین رو میبافین. حالا پایه ها جابجا میشه. یعنی ما اینجا مثلا پایه بست داریم، پایه متوسط میزنیم. اینجا اگر پایه متوسط داریم، پایه بست میزنیم. به این صورت ما پایه ها رو جابجا میکنیم و میبافیم. ببینید بافت به این صورت هست در اصل. رفت و برگشت ما بافتیم. این رو تا اندازه دور سر باید ببافین. حالا دور سر برای یک فرد بزرگسال دیگه از 61 سانت تا 65 سانت هست. شما ببینید من همه رو دارم به سانت میگم. شما اندازه بزنید و به همین صورت رفت و برگشت ببافین، اندازه دور سر ببافین تا نحوه وصل کردن این خط درزی که ما از این قسمت داریم رو بهتون آموزش بدم. خب ببینید من پهنای کلاه رو تا اون اندازه‌ای که مد نظرم بوده، یعنی به اندازه دور سر بافتم. حالا ما باید این قسمت درز داره و دو قسمت رو به هم وصل کنیم تا فرم نهایی کلاه رو بتونیم به دست بیاریم. قبل از اینکه ادامه آموزش رو با هم همراه باشیم، اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین حتما این کار رو انجام بدین و زنگوله کنار کانال رو هم فعال کنید تا به محض آپلود ویدیوها شما اولین نفری باشید که از آموزشمون باخبر بشید. حالا برای وصل کردن این قسمت ببینید ما تا اینجا کار رو تکمیل کردیم. حالا میایم یک رشته نخ از قسمت روی کلاه و یک رشته نخ از قسمت زیر کلاه میگیریم و به همدیگه این دو طرف رو وصل میکنیم. ما آخرین پایه‌ای که داریم از اینجا یه دونه پایه کوتاه هست. خب میایم قلاب رو وارد پایه کوتاه روبرو میکنیم به این صورت. حالا این نخ رو از زیر این عبور میدیم و در نهایت از داخل نخ روی قلابمون. خب اینجا رو دقت کنید، ما اینجا الان دو رشته نخ داریم. خب یک رشته نخ رو میگیریم مثل بافت شیاری. از طرف روبرو هم دقت کنید، ما اینجا یه رشته نخ داریم. اینجا فقط همین رشته رو میگیریم. از این طرف بافت دو رشته نخ داریم که میخوایم تکمیل کنیم. رشته نخی که به سمت داخل هست رو میگیریم، ولی از این طرف کلا یه رشته نخ داریم، یعنی همون زنجیره های شروع کار ما هست. خب نخ رو از زیر این و در نهایت از اینجا و نخ روی قلاب رد میکنیم. ببینید یه رشته نخ از اینجا، یه رشته نخ از اینجا. قلاب نخ رو از زیر این دوتا و در نهایت از داخل نخ روی قلاب رد میکنیم و بافت رو یکی میکنیم. تا قسمت بالای کار ما تمام پایه ها رو به این صورت وصل میکنیم. الان نکنید اینجا پایه های کوتاه هستش. به این قسمت که میرسین از سمت روبرو پایه بست هست، از سمت زیر پایه متوسطه. دوباره از اینجا برعکس میشه، اینجا میشه پایه متوسط، از قسمت زیر میشه پایه بست. پایه ها جابجا میشن که ما این خط و درز رو که میخوایم وصل کنیم فرم این قسمت از بافت رو هم داشته باشیم. خب عزیزان ببینید ما خط درز رو به این صورت به هم وصل میکنیم. حالا این نخ رو میخوایم قیچی کنیم، بلندتر قیچی کنید که این قسمت بالای کلاه رو که میخوایم جمع کنیم از همین نخمون استفاده کنیم. بعد این نخ رو از داخل بافت کاملا آزادش کنیم. الان اینجا رو ببینید من کلاه رو پشت رو میکنم، میبینید حتی خط درز مشخص نیستش. خب حالا میخوایم قسمت بالای کار رو جمع کنیم. برای جمع کردن قسمت بالای کلاه ما نخی که اضافه قیچی کرده بودیم رو داخل سوزن پلاستیکی میکشیم. اینجا رو دقت کنید، ما میایم یه رشته نخ از این طرف کلاه میگیریم، یه رشته نخ از سمت روبرو، دوباره یه 2-3 تا پایه میایم جلوتر، یه رشته نخ از این طرف، یه رشته نخ از روبرو، دوباره 2-3 تا پایه میایم جلوتر و به این صورت تمام نخ ها رو میاریم روی سوزنمون به این صورت.
خب ببینید این قسمت بالا رو ما تقریبا جمع کردیم. حالا این نخ رو تا چند مرحله یواش یواش بکشید که قسمت بالا کاملا جمع بشه. بعد نگاه کنید این قسمت ها رو با همین نخ و سوزن دوباره شروع به دوختن کنید. این قسمت های بالا رو به این صورت به هم دیگه بدوزیم تا کاملا جمع بشه. بعد که این کار رو انجام دادیم پمپم رو روی قسمت بالای کلاهمون وصل میکنیم. خب ببینید برای وصل کردن پمپم این قسمت پایینش نخ داره. ما این رو روی کلاه قرار میدیم و با کمک قلاب این رشته نخ‌ها رو به سمت داخل کلاه باید بکشیم. قلاب رو از مرکز کار به سمت بیرون میاریم. این نخ‌ها رو همه رو جلوی قلاب گیر میدیم و میکشیم به سمت داخل. حالا اینا رو باید گره بزنیم. خب بریم سراغ بافت شال گردن که همین طرح هست، منتها یک کوچولو با هم بافتشون متفاوت هست. چون این به صورت رنگی بافته میشه و دور گردن قرار میگیره، ما از قسمت پایین باید کار رو سر بندازیم. تعداد بافت این قسمت برای کلاه 5 تا طرح بوده، یعنی این بافتایی که به این صورت دیده میشن برای من 5 تا طرح بوده. من باید 5 تا طرح هم واسه شال گردنم در نظر بگیرم. حالا میام یه تقسیم بندی رو برای پایین کار انجام میدم. ما برای کلاه 12 تا پایه برای کش باف لبه کار در نظر گرفتیم. برای شال گردن این 12 تا رو ما تقسیم میکنیم، یعنی 6 تا برای قسمت پایین کار، 6 تا هم برای قسمت بالای کار. ببینید چون ما دیگه نمیخوایم شال گردن رو مثلا کلاه این قسمت بالا جمع کنیم، دیگه باید قسمت بالا و پایین دقیق مثل هم باشن. پس اون 12 تا رو میایم به این صورت تقسیم میکنیم. 6 تا پایه کوتاه، بعد مدل، اینجاها مدل، این قسمت بالا هم 6 تا پایه کوتاه. حالا من آموزش رو بهتون بگم به چه صورته. ببینید ما برای این قسمت که گفتیم باید تا 5 مرحله پترن رو توی هر رج داشته باشیم. 5 تا گلمون 6 تایی بودی، 5 تا 6 تا میشه 30 تا. حالا میایم این 12 تا رو هم تقسیم میکنیم. 6 تا برای قسمت پایین، 6 تا برای قسمت بالا که دوباره مجموعش میشه 12 تا، یعنی ما کلا باید 42 تا زنجیره بزنیم. خب من الان 42 تا زنجیره رو زدم، یک زنجیره اضافه تر میزنم. میام 6 تا پایه اول رو پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6. مثل کلاه همون طرح‌ها رو تکرار میکنم، یعنی 6 تا پایه متوسط، 1 2 3 4 5 و این هم 6. حالا 6 تا پایه بست میزنیم. بعد از اینکه 6 تا پایه بست رو زدیم دوباره 6 تا پایه متوسط، 6 تا پایه بست، 6 تا پایه متوسط، 6 تا پایه آخر رو 6 تا پایه کوتاه میبافیم. خب ببینید من رج اول رو بافتم، 6 تا پایه آخرم پایه کوتاه هست. یک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. شال گردن هم مثل کلاه به صورت رفت و برگشت بافته میشه. روی 6 تا پایه کوتاه دوباره 6 تا پایه کوتاه میبافم و روی پایه متوسط دوباره بافت پایه متوسط. اینجا رو دقت کنید، ما برای چون لبه کار هست و میخوایم کارمون لول نشه 2 تا پایه اول رو میگیریم و میبافیم. فقط هم پایه اول رو کامل میبافیم. ما بقیه پایه ها به صورت شیاری بافته میشن و یعنی دقیق تکرار رج رفت رو ما برای رج برگشت تکرار میکنیم و میبافیم. فقط ابتدا و انتهای کار حتما 2 تا پایه رو با هم میگیریم که کارمون تمیزتر در بیاد. این میشه بافت شال گردن ما. این رج رو که کامل بافتیم تا این قسمت، آخرین پایه رو 2 تایی میبافیم کامل. یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، دوباره پایه اول رو کامل میبافیم. ما بقیه پایه ها به صورت شیاری. فقط حواستون باشه اینجا دیگه بافت برعکس میشه، یعنی روی پایه متوسط رو پایه بست میزنیم، روی پایه بست رو پایه متوسط میبافیم.
این رو هم دقیق به اندازه دور کلاه که بافتین، مثلا اگر 54 سانت بافتین این رو هم 54 سانت میبافین و درزش رو دقیق مثل آموزش کلاه که بهتون گفتم باید به هم وصل کنید. اگر دوست دارین که شال گردن یک مقداری آزادتر باشه بهتره که حالا 1 سانت یا 2 سانت هم بیشتر ببافین. خب این هم از آموزش این شال و کلاه. ازتون ممنونم که تا اینجای آموزش با من همراه بودین. حتما این پست رو لایک کنین، با دوستانتون به اشتراک بذارید و کانال رو برای دیدن آموزش‌های بیشتر سابسکرایب کنید و زنگوله رو فعال کنید.